گاهی باید اجازه بدی بعضی آدم‌ها تو رو از دست بدن. چرا مهربونی بعضی وقت دیده نمیشه؟ تا حالا شده برای کسی از وقتت، انرژیت، محبتت، ثروتت، حتی آرامشت مایه گذاشته باشی، اما آخرش فقط یه جمله رو شنیده باشی که میخواستی نکنی، یا اینکه تو هیچ وقت برای من کاری نکردی؟ همون لحظه با خودت فکر میکنی واقعا نباید این کار رو انجام میدادم، یا من اصلا هیچ کاری انجام ندادم، یا اینکه نه، تمام کارهایی که انجام دادم برای اون عادی شده. این یکی از دردناکترین تجربه های روابط انسانیه. نه اینکه دوستت نداشته باشن، بلکه اونقدر به حضورت عادت کردن که دیگه اصلا نمیبیننت. امروز میخوایم در مورد همین موضوع صحبت کنیم، اینکه چرا بعضی آدم ها فقط کمبودها رو میبینن، چرا هرچه بیشتر میدی کمتر دیده میشی، و مهمتر از همه از کجا بفهمیم وقت رها کردن رسیده. سلام، من امیر حسینم و اینجا رادیو رفتار. اگه به شخصیت، وقار، رفتار، مرزبندی و روابط سالم علاقه‌مندید، خوشحالم که اینجا کنار من در جامعه رادیو رفتارید. این موضوع رو در چند بخش بهش میپردازیم. بخش اول، گاهی زندگی یکی از مهمترین درسهاش رو خیلی آروم و با درد زیاد به ما آموزش میده. اینکه همه آدم ها ظرفیت دیدن خوبی های تو رو ندارن. بعضی ها محبت رو عشق نمیبینن، وظیفه میدونن. حمایتت رو لطف نمیبینن، حق خودشون میدونن. بودنت رو هدیه نمیبینن، پیشفرض زندگیشون میبینن. و درست از همون لحظه کم کم شروع میکنی احساس کنی هرچی بیشتر تلاش میکنی ظاهرا کمتر دیده میشی. یه مثال بزنیم. فرض کن هر هفته به یکی از دوستات زنگ میزنی، حالش رو میپرسی، کنارشی، وقتی مشکل داره کمکش میکنی. چند وقت بعد، 6 ماه بعد، 1 سال بعد، یه هفته گرفتار میشی. فقط 1 هفته. اولین جمله‌ای که میشنوی اینه که دیگه یاد ما نمیکنی. تمام اون ماه‌های گذشته به یک باره روی سر آدم ویران میشه. این اتفاق فقط توی دوستی ها وجود نداره، توی خانواده، در روابط عاطفی، در محیط کار. بارها و بارها ممکنه با این طرز تفکر و با این گویش مواجه بشیم. بخش دوم، در روانشناسی مفهومی وجود داره به نام سلکتیو اتنشن یا توجه انتخابی. ذهن انسان نمیتونه همزمان به همه اطلاعات به یک میزان بپردازه، برای همین انتخاب میکنه. گاهی این انتخاب سالمه، اما بعضی افراد آگاهانه یا ناآگاهانه فقط روی چیزی تمرکز میکنن که دریافت نکردن، نه روی چیزی که سالهاست در حال دریافتشن. نتیجه چی میشه؟ محبتت دیده نمیشه، زحمتت فراموش میشه، وفاداری عادی میشه، و فقط همون یک کمبود تمام تصویر اون رابطه به خصوص رو میپوشونه. بخش سوم، یه جمله رو همینجا به خاطر بسپر. آدم ها معمولاً به چیزی که همیشه در اختیارشون بوده سریعتر عادت میکنن تا اینکه قدر دانش باشن. البته همه نه، اما خیلیا. ما انسان ها خیلی سریع حضورهای همیشگی رو بدیهی فرض میکنیم، و این فقط در مورد روابط نیست. در مورد سلامتی همینه، در مورد وجود پدر و مادر یا آدم‌های عزیز زندگیمون همینه، دوست خوب، در مورد امنیت، در مورد ثروت، حتی آرامش، تا وقتی هستن کمتر دیده میشن. بخش چهارم، یه جمله است که شاید قبلا شنیده باشی، اما میخوام امروز یه جور دیگه بهش نگاه کنی. بعضی آدم‌ها وقتی وقت دارن با تو صحبت میکنن، بعضی آدم ها برای صحبت تو وقت درست میکنن. این دو جمله شبیه هم نیستن. اولی یعنی اگه شرایط جور شد، دومی یعنی تو جز اولویت های منی. وقتی کسی از سرمایه‌ای به نام زمان برای تو خرج میکنه، در حقیقت داره احترام خرج میکنه.
یه مثال بزنیم. همه ما آدم‌هایی رو میشناسیم که میگن خیلی سرم شلوغه. اما برای بعضی افراد همیشه وقت پیدا میکنن. این یعنی مسئله زمان نیست، اولویت. بخش پنجم. اینجا باید از خودمون یک سوال مهم بپرسیم. نقشی که دیگران برای من قائلن واقعا هم اندازه ارزش واقعی من هست؟ یا فقط زمانی سراغم میان که چیزی لازم دارن؟ اگه نبودن تو فقط زمانی احساس میشه که کارشون گیر کرده، شاید تو رو به عنوان یک انسان نمیبینند. شاید فقط تو رو به عنوان یک راه حل میبینن. بخش ششم. البته سخت‌ترین قسمت. رها کردن. خیلی‌ها فکر میکنن رها کردن یعنی قهر کردن. نه. رها کردن یعنی دیگه برای دیده شدن نجنگی. دیگه توضیح ندی. دیگه خواهش نکنی که مهربونی تو ببینن. چون ارزش واقعی نیازی به اثبات نداره. اگر کسی بعد از سالها هنوز ارزش تو رو نمیبینه، احتمالاً مشکل از کم بودن ارزش تو نیست. مشکل از زاویه دید اون آدمه. یه مثال بزنیم. فرض کن که تابلو ارزشمند رو داخل یک انبار تاریک بگذاری. آیا تابلوت بی ارزش میشه؟ نه. فقط در جای اشتباهی گذاشتیش. بعضی رابطه هم همینن. بخش هفتم. تلاش برای اثبات ارزش خودت به آدم‌های اشتباه. این کار مثل آب ریختن داخل سبده. هرچی بیشتر تلاش کنی، بیشتر احساس خستگی میکنی. و عجیب اینجاست، کسی که ارزش تو رو نمیبینه، بعد از 10 برابر بیشتر محبت کردن باز هم نمیبینه. اما کسی که نگاه سالمی داره، گاهی با کوچکترین توجه تو سالها قدردان میمونه. بذارید یه تمرین با هم دیگه داشته باشیم. امشب فقط یه برگه بردار و روش 3 تا اسم از آدم‌هایی که به زندگیت نزدیکن و ذهنت رو درگیر کردن رو بنویس. کنار هر اسم 3 تا سوال بنویس و بهشون جواب بده. سوال اول: بعد از دیدن این آدم معمولا احساس آرامش دارم یا احساس خستگی؟ سوال دوم: این آدم بیشتر قدردانه یا بیشتر طلبکار؟ اما سوال سوم: اگر چند وقت هیچ کاری برای اون انجام ندم، رابطمون همچنان محترمانه میمونه؟ جواب این 3 سوال چیزهای زیادی در مورد کیفیت رابطت به تو میگه. اگه بخوایم صحبتامون رو جمع‌بندی بکنیم، من میگم که گاهی بزرگترین نشانه بلوغ این نیست که بیشتر محبت کنی. اینه که تشخیص بدی محبتت رو کجا خرج کنی. همه آدم‌ها شایسته مهربانی هستن، اما همه شایسته دسترسی دائمی به وقت و انرژی و آرامش و ثروت تو نیستن. گاهی باید اجازه بدی بعضی آدم‌ها تو رو از دست بدن، نه برای اینکه تنبیهشون کنی، بلکه برای اینکه خودت رو پیدا کنی. اگه این ویدیو باعث شد از زاویه دیگه به یکی از روابط زندگیت نگاه کنی، اون رو برای کسی بفرست که شاید مدت هاست در تلاش ارزش خودش رو به آدم یا آدم‌های اشتباهی ثابت کنه. و اگر به موضوع رفتار، وقار، مرزبندی، بلوغ شخصیتی و روابط سالم علاقه دارید، خوشحال میشم عضو جامعه رادیو رفتار بشید. من امیرحسین هستم. اینجا رادیو رفتاره. مراقب شخصیت، آرامش و انتخاباتون باشید.